وقتی که سینگلی، تعطیلات میتونه تبدیل به بدترین کابوس زندگیت بشه. حالا اگه بتونی آدمی رو پیدا کنی که فقط توی تعطیلات نقش پارتنرتو بازی کنه، بدون هیچ رو در وایسی و معذب شدنی هر غلطی که دلت میخواد و جلوش انجام بدی، چی؟ اون موقع نظر راجع به تعطیلات عوض میشه یا نه؟ سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. توی این ویدیو میخوایم خلاصه فیلم باحال هالیدیت محصول سال 2020 رو براتون بگیم. داستان این سریال باحال از اونجایی شروع میشه که اسلون یه فریلنسر دورکار، اونم توی خونه است، اما یه کابوس خیلی وحشتناک داره. اونم اینه که از تعطیلات، کریسمس، عید پاک و غیره متنفره. چرا که وقتی که پاشو خونه میذاره، مامانش شروع میکنه به قرقر کردن و اینکه چرا همیشه سینگله، دقیقاً مثل فامیلای ایرانی خودمون. سر همین مسئله تعطیلات براش تبدیل شده به یک کابوس و اصلاً دلش نمیخواد توی این تعطیلات شرکت کنه. اسلون یه خاله خیلی باحال داره که از این پیرای سر حالا واسه هر تعطیلات یه پسر رو جور میکنه و برمیداره با خودش میاره و بعد از تعطیلات هم میگه حاجی خوش گذشت، فعلا بای. همه چی از اونجای بدتر میشه که متوجه میشه توی کریسمس برادرش قرار از دوست دخترش خواستگاری کنه، یه جورایی قراره به نوعی گیم اوور بشه. از طرفی هم دیدن خاله‌اش که همیشه با هالیدیت های خودش به این مهمونی ها میاد، یه ایده باحالو توی ذهن اسلو فعال میکنه. پارتنر خفنی که فقط و فقط قراره اونو توی عیدا و تعطیلات ببینی و بهش هیچ تعهدی نداری و میتونی زندگی تو اون روالی که دوست داری ادامه بدی. این رویای هر مجردیه. اجازه بدید شما رو با جکسون آشنا کنم. جکسون پسریه که از ته فراری و مثل اسلون از اینکه تعطیلات همش تنها باشه و به این اون قرار باشه جواب پس بده خسته شده. هر دوتاشون بعد از گذروندن یک کریسمس افتضاح و گرفتن هدیه‌هایی که حتی از اونم افتضاح تره، توی فروشگاه توی صف وایسادن تا هدیه‌های خودشون رو پس بدن، بلکه بتونن با پولش چیزی که دلشون میخواد رو بگیرن. که توی صف با همدیگه دعواشون میشه و همین اتفاق باعث میشه که از صف خارج بشن. درد و دل این دو نفر تازه به همدیگه باز شده و شروع میکنن از کریسمس وحشتناکی که داشتن برای همدیگه تعریف میکنن. میخوان روی همدیگه رو، اونم تو بدترین کریسمس ممکن، کم کنن. همینطوری که دارن با هم راه میرن، خیلی تصادفی به آخرین دوست پسر خالش توی فروشگاه برخورد میکنن و همونجا باعث میشه که اسلون داستان رابطه های باحال و کول خالش، اونم توی تعطیلات رو واسه جکسون تعریف کنه. همین اتفاق ساده باعث میشه یه جرقه باحال تو ذهن این دو نفر زده بشه که آقا چرا ما این کارو نکنیم؟ چرا با انجام دادن این کار از دست این تعطیلات وحشتناک و خسته کننده نجات پیدا نکنیم و نشیم دیت هم دیگه واسه تعطیلات؟ اینجوری هم از حرفای مردم راحت میشیم، هم داریم با یه نفر قرار میذاریم، هم به همون خوش میگذره و تازه با همدیگه آشنا میشن و اسم همدیگه رو میفهمن و ما میفهمیم که جکسون یه گلفاز حرفه‌ایه. البته واقعا شغل چرتیه ولی مثل اینکه پولش خوبه. در نهایت دو نفر تصمیم میگیرن که اولین پارتیشونو به عنوان هالیدیت برن سر قرار و کلی بهشون خوش میگذره. حسابی تیپ میزنن، هر کاری که عشقشون میکشه میکنن و اصلاً معذب نیستن. و تازه توی مهمونی وقتی که یه دختر قرار دوست پسرش بهش درخواست ازدواج بده، لباسش خراب میشه، اسلو بدون هیچ مشکلی لباسشو میده به دختره و حتی یه رقص خیلی خفن و باحالم با جکسون توی مهمونی انجام میدن و تازه معنای زندگی واقعی رو میفهمن. اون شب انقدر به جکسون خوش میگذره که تصمیم میگیره با اسلو برنامه ولنتاین هم با اینکه 2 ماه دیگه است و بریزه از شر این مناسبت هایی که مخصوص زوجاست راحت بشه یه نفر رو داشته باشه. اما اسلون امیدواره که بتونه حداقل تو ولنتاین یه حرکتایی بزنه و دوستاش همیشه سر تنها بودن مسخرش میکنن و اسلو بهشون میگه بابا من تنهام، سرطان که ندارم، اینو اوکیه بابا، چرا نمیخوای قبول کنی؟ من یه خانم مجرد شادم. اما تو مغز هیچکس فرو نمیره متاسفانه. اسلون عاشق شیرینی و شکلاته، واسه همین وقتی که رفته شیرینی و شکلات بخوره خیلی تصادفی با اکس سابقش که شبیه خدای یونانی و جذاب روبرو میشه که با یه دختر فوق‌العاده هات
مغازه شکلات فروشیه و اما از شانس خوبش جکسون پیدا میشه و مثل فرشته نژاد اینو از اون مخمسه وحشتناکی که گیر کرده نجاتش میده. همین اتفاق باعث میشه که دیگه تصمیم اسلون واسه این که با جکسون توی تعطیلات بره سر قرار نهایی بشه. شب ولنتاین این دو نفر با هم دیگه میگذرونن تا از دست تیکه ها حرفای مردم راحت بشن. مهمترین نکته‌ای که تصمیم میگیرن انجامش بده اینه که این رابطه بدون هیچ گونه رابطه جنسی باشه و سعی میکنن اینو سالمش نگه دارن، چون اگه درگیر رابطه جنسی بشن خب احساسات قاطی میشه و خب همه برنامه‌هاشون به هم میریزه. وقتی که تصمیم میگیرن توی مراسم شرکت کنن متوجه میشه که برادرش میره پیش جکسون تا گلف یاد بگیره و خب این همه چیزو عجیب‌تر و پیچیده‌تر میکنه و همینطوری به سر قرار رفتن توی تعطیلات با هم دیگه ادامه میدن و خب یه لطف بزرگ در حق هم دیگه میکنن. با این حال مامان اسلون اصلا بیخیال بشو نیست و همش سعی میکنه اونو با آدمای مختلف جور کنه و حتی موقعی که جکسون هستن پسرای مختلف رو به مهمونیاشون دعوت میکنه بلکه بتونن مخ دخترشو بزنن و از این پرشیدگی در بیان. اما خب اسلون به همشون جواب رد میده. وقت گذروندن مدام جکسون و اسلون با همدیگه توی تعطیلات مختلف باعث میشد که کم کم همدیگه رو بشناسن، علایق همدیگه، نکات مثبت و منفی و همین باعث شده بود که یه دید کلی نسبت به همدیگه پیدا کنن و حتی از معاشرت کردن و حرف زدن با هم دیگه خیلی لذت ببرن و بهشون خوش بگذره. حتی صحبتاشون انقدر پیشرفت کرده بود که راجع به علایق جنسی و سکسیشون هم با هم دیگه حرف زدن و بحثو به جایی جالبش میرسوندن. در حدی که تو مهمونی آخر اونقدر مست میکنن و چرت و پرت میگن که وقتی صبحش از خواب پا میشن بدون لباسن و اونقدر گیجن که نمیدونن دقیقاً شب قبلش چیکار کردن، با هم خوابیدن یا خب نه. با این حال تصمیم میگیرن که بی خیال این ماجرا بشن و وانمود کنن که هیچ اتفاقی نیفتاد. وضعیت به حدی دیوونه کننده شده که حتی روز مادر که با هم دیگه سر یه مهمونی رفتن مامان اسلام بهشون فشار میاره که باید این رابطه مسخره رو تموم کنن و اصلا چرا با هم دیگه رابطه داشتن رو امتحان نمیکنن و با هم دیگه وارد رابطه جدی نمیشن که البته خب این دو نفر خیلی راجع به این مسئله مقاومت میکنه. این دو نفر به قدری با هم دیگه وقت میگذرونن که انگار جکسون جزئی از خانواده اسلون شده. متاسفانه توی آخرین تعطیلاتی که واسه 4 جولای میرن جکسون میترکونه و انگشت خودشو با مواد منفجره میفرسته هوا. اسلون با اینکه مثل سگ ترسیده اما مجبوره که جکسون رو ببره برسونه بیمارستان تا اون انگشت لعنتی رو دوباره برگردونه سر جاش. اما چون زیادی باحالن توی ماشین خیلی ناخواسته مواد خواهر اسلون رو پیدا میکنن و میکشنش و حالا توی بیمارستان بدجوری مست و چتن و توی بیمارستان یکی از دیتایی که مامانش قرار بوده واسه اسلون جور کنه رو میبینن و خب بیزاره اسلون چون که خیلی مسته و همینطور چته باهاش شوخی میکنه که زیاد به مذاق جکسون خوش نمیاد. بعد از اینکه اسلون جکسون از بیمارستان میبره خونه و میخواد که اون رو ول کنه بره حس میکنن که یه جوری دارن میشن و انگار اون احساساته بود که تو رابطه‌شون گذاشته بودن کنار کم کم داره خودشو پیدا میکنه و یه جاذبه عجیب و غریبی بین همدیگه احساس میکنن. اما خب خیلی گیج شدن و نمیدونن دقیقاً این چیه. اما از اونجایی که جکسون حسابی ترسیده از این احساسات تصمیم میگیره که روز عید کارگر که جوری عروسی برادر استون بپیچونتش و با یکی دیگه بره سر دیت که اون هوایی نشه. از قضا جکسون زده تو خال و با خاله استون میاد عروسی و استونم میره با اون دکتر جذابه بود با همون پا میشه میاد عروسی و هر دوتاشون تو کل مهمونی سعی میکنن که جوری توجه همدیگه رو جلب کنن و ببینن کی در نهایت توی این مبارزه میتونه شکست بخوره. با این وجود هیچی طبق برنامه‌شون پیش نمیره و خالش با دیت اسلون رفیق میشن و میریزن رو هم دیگه و بازم سر این دو نفر بی‌کلاه میمونه. افتضاح واقعی اونجا اتفاق میفته که توی مهمونی هالووینی برادر استون متوجه میشه که اکسش و با دوست دخترش که اتفاقا حامله هم هست و 2 روز دیگه قرار بچه‌شو به دنیا بیاد میبینه و خب فاجعه اصلی اونجا ببان که همین اتفاق میره رو مغز استون و اونو دیوونه میکنه رسما. با این حال جکسون اونو میبره خونه و سعی میکنه هر طوری شده بهش دلداری بده تا با وضعیت پیش اومده کنار بیاد. اونا یه شب معمولی رو با همدیگه میگذرونن و روی تخت با همدیگه میخوابن. اما وقتی صبح از خواب پا میشن
اون جذبه و اون احساسات ها انگار داره خودش رو نشون میده و جکسون استون رو میبوسه و اونا شروع میکنن تا با همدیگه رابطه جنسی داشته باشن. همدیگه رو میبوسن و در آغوش میگیرن و با همدیگه رابطه برقرار میکنن. بعد از اینکه با همدیگه میخوابن، جو بینشون زیاد جالب نیست و یه جوریه که انگار تعطیلات تموم شده و بعد هر کی بره پی کار زندگی خودش، به یه جورایی یه دلچرکینی و ناراحتی به بار میاره. جکسون خیلی ناجور از دست اسلون ناراحت و اصلا حتی دلش نمیخواد پاشه بره روز شوک‌گذاری، اما با این حال پا میشه میاد دم در خونه اسلون و اونجا اسلون داره برای خرید از خونه میره بیرون. این دو نفر با هم دیگه پا میشن میرن فروشگاه و توی فروشگاه با هم دیگه بحثشون میشه و جکسون میگه از همون اول بهت میگفتم که ازت خوشم میاد، به نظرم خوش قبول میکردی واقعا با من وارد رابطه بشی؟ من اینطوری فکر نمیکنم. و انگار که یه جورایی شروع میکنن به هم دیگه نیش زدن و حرفای ناراحت کننده زدن، جوری که دیگه جکسون میذاره و میره و اسلون تنها برمیگرده خونه و یکی از بدترین روزهای عید شوک‌گذاری خودش رو میگذرونه و دچار یه افسردگی عجیب و غریب بعد از جکسون میشه. سعی میکنه بره از دل جکسون در بره، اما با این حال نمیدونه دقیقاً چیکار کنیم. دوباره کریسمس میشه و با خانواده‌اش اومده مرکز خرید که خب کادوهای کریسمسی بخرن که خیلی تصادفی توی پله‌های برقی با جکسون روبرو میشه. اولش که میخواد بی‌توجهی کنه، اما بهش میگن که این یه نشونه از خداه که تو باید تو هوا بقاپیش. واسه همین توی جمعیت میره روی قسمت برگزاری جشن وای میسه و از میکروفون اونا استفاده میکنه تا از جکسون معذرت‌خواهی کنه و حرف دلشو بهش میزنه و میگه که خیلی دوستش داره و متاسفه که گند زد و فاکت اپ کرده و جکسون همونو میبخشه. توی جمعیت همدیگر رو میبوسن و زندگی رمانتیک و عاشقانه این دو نفر رسما از همینجا شروع میشه. مرسی که تا آخر این خلاصه فیلم جذابم با من بودید. حتما چنلمون رو سابسکرایب کنید که ویدیوهای جدیدمون رو از دست ندید. اگه فیلم یا سریال خاصی مد نظرتونه که براتون خلاصه کنم، حتما بهم توی کامنت ها بگید. لایک و سابم یادتون نره. توی ویدیوهای بعدی میبینمتون. فعلا بای.